مکارم شیرازی معروف مشهور میشناسید دیگه رو ایشان را. انوار الفقه ایشان صفحه 457 میگوید اما الاول درباره مقوله عمر ابن حزم اینی قد جعلته علیکم حاکما، کلمه حکم تحکم معنای این قاضیه. امام علیه السلام فرموده من قاضی نصب کردم، داور نصب کردم، نفرموده که من صاحب حکومت نصب کردم. استعمالات فارسی که رواج دارد بین مردم ظاهرة فی الحکومه. حاکم معنایش چیه؟ معنایش فرمانروا، صاحب دولت. منشأ اشتباه برای بعضی ها همینه که فارسی را به عربی قاطی کردن، فارسی را مرجع تقلید، فارسی را به عربی تقلید. بله اون کسی که میگفتن روح خدا هست، بله آیت الله العظمى، رئیس الحوزه العلمیه، زعیم الحوزه العلمیه، فلان فلان فلان، نائب الامام روح الله الموسوی الخمینی. و فارسی را اینقدر نفهمید که این روایت در عربی در فارسی نیست. و در عربی اینجا امام علیه السلام داور گفته یک کسی با هم دیگر اگر اختلاف پیدا کرد، دو برادر برن پیش روحانی محل